یه سرایی میخوایم یه دونه آداپتور که گوشی رو بزنیم به شارژ، یه آداپتور که ایرپاد رو بزنیم به شارژ. اپل واچ هم فعلا نمیتونم بزنم به شارژ چون دیگه آداپتور ندارم، باید یکیش خالی بشه. در نهایت یه همچین چیزی داریم. وقتی یه واچ داریم، یه دونه ایرپاد داریم و یه دونه گوشی داریم که همشون هم شارژشون تقریبا یه روز جواب میده، هر موقع که میخوایم بریم بیرون داستان شارژ کردن اینا رو داریم و بعضی وقتا ممکنه که 2 تا یا حتی 3 تاشون با هم دیگه شارژ نداشته باشن. اینکه شارژر برای همشون داشته باشی و بزنی و وایسی تو نوبت شارژ شدن یکیش تا دومی رو شارژ کنی یه داستان پیچیده‌ایه. پس راه حل میشه یه شارژری که بتونه 3 تا اینا رو همزمان شارژ کنه. پس بیایم چند تا شارژر 3 کاره رو با هم دیگه ببینیم و بررسی کنیم، ببینیم اگه خواستیم یه شارژر 3 کاره بخریم به چه چیزایی دقت بکنیم و چه ویژگی‌هایی داره. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. اگه طرفدار اپلی و یه دونه واچ، یه دونه هندزفری و گوشی آیفون داری، یا اینکه نه طرفدار سامسونگی و بات سامسونگ رو داری، واچ سامسونگ و گوشی سامسونگ، احتمالاً درگیر شارژ کردن همه اینا با هم دیگه هست. هنوز باتری‌ها اونقدر قوی نشده که ما بتونیم چند روز ازشون استفاده بکنیم. پس تو استفاده روزمره نیازه که هر 3 تا دیوایسمون رو شارژ بکنیم. ولی یه وقتایی سراحی نیست، یه وقتایی یه جایی هستیم که خیلی آداپتور همراهمون نیست یا چند تا کابل همراهمون نیست و در نهایت ممکنه که لنگ بمونیم. واسه همین خیلی از وقتا میبینید که یه کسی واچ رو دستش خاموشه یا هندزفری همراهشه اما باتریش تموم شده و فقط گوشی رو تونسته شارژ بکنه. گوشی اهمیت اولو داره، پس همیشه شارژ اون و حواسمون هست، اما هندزفری و واچمون گاهی وقتا جا میمونه. شارژرهای چند کاره، 2 یا 3 کاره در واقع شارژرهایی که میتونن همزمان 2 تا گجت یا 2 تا دیوایس ما یا حتی 3 تا دیوایس ما رو شارژ بکنن و اینطوری تو یه زمان مختصرتر و مفیدتر ما هر 3 تا وسیله‌مون رو شارژ کردیم. هم سامسونگ داره، هم اپل خودش داره، هم برندایی که اپل قبولشون داره. امروز میخوایم چند تا از این برنده که مخصوص شارژ کردن اپل هستن رو بررسی بکنیم و ببینیم که چه ویژگی‌ای داره تا اگه قصد خرید یکی از شارژرهای 2 کاره یا 3 کاره رو داشتید بدونید که به چه ویژگی‌هایی باید دقت کنید. با برندام یک کمی آشنا بشید. مکدودو و بیسوس 2 تا برنده که جزو برندهای خوش قیمت بازار حساب میشن و خیلی گرون نیستن. مکدودو مدل CH762 و بیسوس مدل سوان که هر دو رو جعبه‌هاشون نوشته شده شارژرهای 3 کاره. این حدود 1,700,000 و بیسوس حدود 2,300,000. الان وسط اسفند 1402. طراحی مکدودو به صورت خوابیده است. وقتی که طراحی به این شکل طبیعتا تو حالت استند گوشی قرار نمیگیره و شما نمیتونید نوتیفیکیشن ها یا پیامایی که روی گوشیتون دارید رو ببینید. اما بیسوس اینطوری نیست و گوشی تو حالت استند قرار میگیره. به اضافه اینکه زاویه این قسمت نگه دارنده گوشی حدودا 20 درجه متغیره. اگه برای میز کارتون میخواید تهیه کنید شاید این نکته براتون اهمیت داشته باشه. اینجا جای قرارگیری گوشی و اینجا جای گذاشتن ایرپادتونه. با اضافه شدن این قسمت هم اینجا میشه محل شارژ کردن اپل واچتون. اما چرا گفتم 3 کاره نیست؟ اینا که شد 3 تا. به خاطر اینکه این شارژر وایرلس و مگنتیک گوشی رو هم نگه میداره. اینجا هم شارژر وایرلسه که ایرپادتو شارژ میکنه و حتی گوشیت هم میتونی روش بذاری شارژ کنی. البته جای مناسبی قرار نمیگیره. اما در رابطه با اپل واچ هیچ خبری از شارژر وایرلس نیست. این فقط یه محفظه است که کابل اپل واچ خودتو باید رد بکنی از داخلش و اینجا بذاری و حالا واچتو شارژ بکنه. پس در واقع این یه شارژر 2 کاره به علاوه استند نگه دارنده اپل واچه. شاید براتون سوال باشه کابل اپل واچ چجوری اینجا قرار میگیره؟ برش میگردونید، این قسمت رو باز میکنید و میبینید که محفظه داره. کابل رو از اینجا رد میکنید، یه پورت تایپ سی داره. تو مدل قدیمی هم پورت یو اس بی بود. خب الان کابل اپل واچ سری جدید شدن تایپ سی. اینجا متصل میکنید و در اینجا رو میبندید، از این زیر میارید بالا و تو این دایره قرار میگیره. اینطوری الان شد یه شارژر 3 کاره که میتونه همه دیوایس‌ها تو رو شارژ کنه. حالا 3 تا دیوایسمون رو میتونیم شارژ بکنیم. اگه خبری از واچ و ایرپاد نباشه گوشی 15 وات وایرلس شارژ میشه. اگه واچ و ایرپاد هم بذاریم واچمون 5 وات شارژ میشه، ایرپادمون 7.5 وات و گوشی 10 وات. راستی اینم بدونید که کلا سرعت شارژ وایرلس نسبت به سرعت کابل خیلی پایین‌تره و اصلا با اون سرعت مقایسه نکنید. از نقاط ضعف دیگه‌اش بخوام بگم یکی اینکه جنس و متریال خیلی خوبی نداره، مخصوصا این قسمت استند پلاستیک ضعیفیه و خبری از آداپتور هم نیست. پس یه آداپتور خودت
باید داشته باشی. اینم شارژر بیسوس که حالت استندش نکته مهم و متفاوت نسبت به مک 22. حالا جنس و متریال یک کمی بهتری هم داره و به نظرم خوشگل‌تره. مهم اینه که این قسمت یک کم تغییر زاویه داره و اگه خواستی دو تا گوشی هم داشته باشی و همزمان شارژ کنی مشکلی نداره. به جای ایرپاد میتونی پایین گوشی رو بذاری، فضاش خیلی بازه و هیچ محدودیتی نداری. دومین مسئله اینه که بازم خبری از شارژر اپل واچ نیست. این بارم باید کابل رو رد بکنی، از پشت این پایه بیاری و از زیر رد بکنی و برسیم به این قسمت پشتش که از اینجا میتونی کابل رو بپیچی و این دره رو ببندی. واچ با توان 5 وات شارژ میکنه و اگه ایرپاد و گوشی همزمان باشه 10 وات وایرلس شارژ میشه، اما اگه ایرپاد رو ورداریم این واچ هم ورداریم اینو 15 وات شارژ میکنه. این بار آداپتور هم تو خود جعبه هست، یا آداپتور فست که کابل 2 تایپ سی هم وجود داره و میتونید که با اون بزنید، دیگه نیاز نیست خودت آداپتور بخرید. از مزیت‌های دیگه بخوام بهتون بگم، بعد بگم ضد گرد و غبار و ضد رطوبته و خود بیسوس میگه که این قدرت مگنت چون بالاست شما کیفیت وایرلس شارژ بهتری دارید و سرعتش هم بالاتره. و یه نکته دیگه این که این زیرش هم پورت یو اس بی داره هم پورت تایپ سی، پس فرقی نداره که اپل واچ چه نسلی باشه و کدوم شارژرش رو داشته باشی، هر کدوم رو داری میتونی متصل کنی. بلکین اومده یه شارژر دو کاره داده ولی دو تا کارکردش برای شارژ کردن ایرپاد و واچ نیست. یکیش که کارکرد اینه که گوشیتون رو شارژ میکنه، یه قابلیت دیگه‌ش هم اینه که اسپیکر داره. به درد کجا میخوره؟ به درد جایی که مثلا شما روی میز کارتون نیاز دارید که مکالمه هم داشته باشید و میخواید که گوشیتون موقعی که رو شارژه بتونید فیس تایم بکنید یا مکالمه تصویری داشته باشید، به یه صدای قوی‌تری نیاز دارید. صدای این اسپیکر برای اون کار به دردتون میخوره. توی آشپزخونه وقتی دستتون بنده میخواید که چیزی ببینید، باز اینم به کارتون میاد. و حالا یه چیزی که به نظرم جذاب بود، کیفیت صدای اسپیکرش اصلا خوب نیست برای موزیک گوش دادن، بیشتر واسه اینه که میگم یه تماس تصویری داشته باشی، یه کاری بکنی. اصلا به عنوان اسپیکر جذاب بهش نگاه نکنید. گوشی رو میتونه با توان 10 وات وایرلس شارژ بکنه و دیگه نه اپل واچ نه ایرپاد رو نمیتونه شارژ کنه. قابلیت شارژ مک سیف نداره، فقط قابلیت شارژ وایرلس داره. پس سامسونگ ها رو میتونی رو شارژ بکنی، نیازی نیست حتما گوشیت اپل باشه، میتونی گوشی سامسونگ هم روش بذاری و با این دکمه پشتش بلوتوث خیلی راحت بهش وصل شی. خودش تو جعبش آداپتور هم داره که مستقیم وصل باید بشه به برق. این مربع رو باورتون میشه شارژر وایرلس 3 کاره است. اپل واچ کجا قرار بذاریم؟ ایرپاد رو کجا بذاریم؟ یه نگاه بهش بندازیم. این یکم میاد بالا و زاویه 60 درجه متغیره. حالا که اومد بالا ایرپاد رو میذارم اینجا و گوشی من به صورت مک سیف میذارم اینجا، اما اپل واچ مونده. این کشو اینجا رو فشار میدن، این میاد بیرون، میکشمش اینجا. حالا اپل واچ هم میذارم اینجا. این شارژر 3 کاره. بذارید بچرخونم به سمت شما که ببینید گوشی رو چطوری نگه داشته. اگه ایرپاد رو بردارم میتونم زاویه این قسمت هم تغییر بدم تا اون حالتی استند بشه که نوتیفیکیشن ها رو بهتر ببینم. اگه هم خواستم افقی میتونم بذارم و از اون آپشن استندبای iOS جدیدم استفاده بکنم که ویجت های خیلی خوشگلی هم داره. یه آداپتور 30 وات فست هم داخلش هست با یه کابل 2 تایپ سی و نکته مهم راجع به آداپتور اینه که این سریع رو میتونید عوض کنید. 2 تا سریع مختلف تو جعبه‌شه که هر کدوم به پریز شما میخوره رو استفاده کنید. مزیت این به نظر من اینه که خیلی جمع و جوره. وقتی بسته بشه کاملا راحته که با خودتون تو چمدون توی ساک مسافرت ببرید و یه شارژر 3 کاره عالیه و 15 وات هم میتونه گوشیتون شارژ بکنه که بالاترین توانیه که شارژر وایرلس داره. قیمت این مدل حدود 6.5 میلیون تومانه و شاید تعجب بکنید که چی شد یهو اینقدر اختلاف قیمت. یادتون نره که این دیگه نیازی به کابل اپل واچ نداشت، آداپتور هم که تو خودش بود. پس یه شارژر 3 کاره کامل به همراه آداپتور با جنس و متریال عالی و با یه طراحی جذاب. حتی وقتی داخلش رو باز میکنید اینجاشو آینه‌ای کار کرده. واقعا انکر تو این به نظرم خوب عمل کرده. اما بلکین برندی که اونایی که طرفدار اپلن بیشتر دوستش دارن چون خیلی اپل استوری تره و معروف تره، رو سایت خود اپل هم فروش میره. البته انکر هم رو سایت اپل وجود داره. این هم یه شارژر 3 کاره کامله، یعنی قسمت اپل واچ نیازی به کابل نداره، خودش میتونید اپل واچ رو روش بذارید و شارژ بکنید. قسمت ایرپاد رو میتونید هم گوشی بذارید هم ایرپاد، اما اگه بخواید گوشی بذارید خیلی کج و موج قرار میگیره و اصلا جای باحالی برای شارژ کردن نیست. اما قسمت گوشیش هم اینطوری استند بای میشه. یه سیلیکونی داریم که میتونید بذارید اینجا، داخل جعبه وجود داره به خاطر اینکه لیز نخوره. چرا؟ چون گوشی رو مک سیف نگه نمیداره
و فقط وایرلس شارژر. خودش یه دونه آداپتور 23 وات داره که آداپتور کابلش به صورت از این فیشیاست، دیگه کابل تایپ سی نیست. این مدل کمی قدیمی تره و ماکسیمم توانش 17.5 واته، ولی اینو بخواید تقسیم بکنید گوشی رو 7.5 وات شارژ میکنه، واچ ایرپاد رو 5 وات وایرلس شارژ میکنه. یه باگ دیگه ای که داره دارید میبینید، بند واچ میمونه و اصلا شما نمیتونید کارش بکنید، یعنی مجبور شاید بشید بنده رو در بیارید یا همینطوری کجوکلو و قناس بذارید. ایرپاد 2 اگه داشته باشید شاید بتونید این بنده رو دور ایرپاد بکشید و اینطوری شبیه عکس جعبه شارژ کنید، ولی یا بنده رو باید باز بذارید یا بنده رو در بیارید که به نظر من یک کمی عجیب غریبه. بعدیاشو گفتم، دو تا ویژگی خوبم داره. یکی این که از تکنولوژی QI پشتیبانی میکنه، در واقع هوشمنده و به همین واسطه حتی اگه شارژ اپل واچ پر شد میتونی از روش بر نداری و شب رو حالت نایت استند بذاری که به عنوان یه ساعت رومیزی اپل واچ واسط کار بکنه. این قابلیت داره. و دومیش هم که میگه اگه حالت قابی که داری خیلی ضخیم نباشه، یعنی 3 میلیمتر ضخامت داشته باشه، میتونی روش بذاری و از شارژ وایرلس استفاده کنید. این گرونترین مدلی که هیچ اطلاعات خاصی هم نداره بخوام بهتون بدم، فقط بلکینه. بلکین که اسمش میاد یعنی یه مقدار قیمت بالا. جنس و متریالش هم واقعا خاصه، ترکیب فلز یا یه جنسی شبیه استیل با پلاستیک فوق العاده با کیفیت، طراحی جذاب و شیک و با کلاس. تقریبا 12 میلیون پولشه. هم افقی هم عمودی میتونی گوشی رو روش بذاری و از مود استندبای هم استفاده بکنی و به عنوان یه ساعت رومیزی گوشیتو داشته باشی. اپل واچ هم بالا قرار میگیره، عین طراحی بیسوز مونتا با یه جنس و متریال خیلی بهتر. ایرپاد هم این پایین قرار میگیره. ایرپاد هم اگر نخواستی شارژ کنی و دو تا گوشی داشتی، میتونی گوشی دومتو اینجا بذاری و این فضا مناسب شارژ کردن دو تا گوشی کاملا هستش. نکته که هست این که یه آداپتور کابل متصل به خودش داریم که از این فیشیاست و خبری از کابل تایپ سی نیست، مستقیم میزنید به برق و آداپتورش هم 3 شاخ است. جالب، بیسوز این قسمتش متحرک بود و 20 درجه زاویهش تغییر میکرد، ولی بلکین این تحرک رو نداره و اینجا هیچ لولایی نداره، زاویه تغییر نمیکنه، نه برای اپل واچ نه برای گوشی و این به نظرم باگ عجیبیه. و 15 وات وایرلس هم شارژ میکنه. این دیگه بالاترین توانیه که تو وایرلس شارژر ما داریم و بیشتر از این انتظار نداشته باشید. قدرت مگنتیک وصل شدنش هم بهش خیلی خوب. یه دونه چراغ داره که یه رنگ نارنجی رو به عنوان آلارم نشون میده و نشون میده که در واقع شارژ درست انجام نمیشه. حالا ممکنه اتصال مشکل داشته باشه یا هر چیز دیگه. تو حالتی که شارژ داره درست انجام میشه، چراغ قشنگ سفید روشن میشه و اینطوری میتونه به تو مثلا یه علامتی بده. این بود ویدیو بررسی شارژرهای وایرلس چند کاره برای گوشی آیفون که البته میتونید همین رو تمرین بدید برای گوشی سامسونگ هم ببینید و همین چیزا رو بررسی کنید. اگه بخوام یه جمع‌بندی خلاصه بکنم، بعد بگم اول اصلا دقت کنید که شارژر واقعا 3 کاره است یا برای قسمت اپل واچ نیازه که از کابل خودتون استفاده کنید. دومین چیز اینه که آداپتور داخلش هست، یعنی که نیاز یه آداپتور جدا تهیه کنید. مسئله بعدی اینه که ماکسیمم توان اون آداپتور یا شارژر چقدره و وقتی 3 تا دیوایس رو با هم دیگه روش میذارید هر کدومو با چه سرعتی میتونه شارژ کنه. در آخر هم جنس و متریال و کیفیت اون آداپتور و وایرلس شارژر که بلکین و انکر برای این گرونترن و اپل هم اینا رو قبول داره که هم هوشمند دیوایس ها رو شارژ میکنن، یعنی که نزدیک پر شدن کمی توان رو کمتر میکنن، تو حالتی که خالی توان بیشتره و در کل در مقابل نوسانات و شوک‌های الکتریکی هم مقاومن و یه شارژر با کیفیت هم تو آداپتور هم توی وایرلس شارژ کردن. اینه که کیفیت شارژر و همینطور قیمتش رو خیلی برده بالا. اگه ایرپاد داشتی، واچ داشتی و گوشی آیفون هم داشتی و می‌خواستی یه شارژر بخری، فکر کنم الان دیگه حتما هیلاتلی میشی با این ویدئویی که برای راهنمایی تو ساختیم تا بتونی بهترین شارژر مناسب خودتو بخری.